فصل سوم حلقه‌های قدرت در حال فیلمبرداریه. توی ویدیو امروز میخوام در مورد اینکه احتمالاً توی فصل سوم شاید چه چیزهایی خواهیم بود صحبت کنم. فقط قبلش بریم یه تریلر از این سریال پرطرفدار ببینیم، بعدش برگردیم برای ادامه حرفامون. I am your only future! سریال حلقه‌های قدرت در دوران دوم سرزمین میانه اتفاق میفته. دوران دوم هزاران سال قبل از اتفاقات ارباب حلقه‌ها هستش و پر از داستان‌های حماسی. لحظات فراموش نشدنی این دوره شامل ظهور ساورون به عنوان دشمن اصلی، ساخت حلقه‌های قدرت و در نهایت سقوط نومنور هستش. بعد از انتشار فصل اول و دوم، سریال حلقه‌های قدرت تونست مخاطبای زیادی رو جذب کنه و نقدهای مثبتی دریافت کرده. بسیاری از هوادارا از دقت به جزئیات و نحوه پرداخت به داستان‌های فرعی سرزمین میانه تمجید کردن. خب بریم اول ببینیم فصل دوم سریال حلقه‌های قدرت کجا به پایان رسید و بعدش کم کم بریم سراغ پیشبینیمون. شروعی نسبتاً کن دنبال اون تو فصل دوم روند داستانی سریع‌تر میشه و خطرات در همه زمینه‌ها افزایش پیدا میکنه. در پایان فصل دوم پایگاه مستحکم الفا در ارگیون نابود میشه همراه با مرگ کلبریمبور و الرون، گیلگالاد، گالادریر و آرونیر و سایر بازماندگان به یه جای مخفی فرار میکنن. همونطور که تو ویدیو قبلی گفتم اونجا ریوندله. وضعیت دشوار الفا به خاطر شکست اونا در برابر ارباب تاریکی ساورونه که در قسمت پایانی آدار رو میکشه و ارتش اونا به دست میاره. دورفا به الفا در فرار از نابودی در جنگ کمک کردن، اما در کازادنوم پادشاه خود یعنی دورین سوم رو در مقابله با باروک از دست میدن. حالا دورین چهارم به عنوان پادشاه جدید با چالش‌های از سوی رقبا بر سر تاج و تخت و همچنین مشکلات داخلی
به خاطر حلقه‌های قدرت دورف‌ها روبرو شده. در همین حال در رون تو شرق دیدیم که غریبه یا همون گاندالف جوان، نوری و پاپی همراه با اسوار راهی شدن و احتمالا اونا رو به مکانی امن هدایت میکنن. به نظر میرسه که این بخش زمین ساز شکل‌گیری شایر باشه، اما احتمال داره که در فصل سوم چیزهای بیشتری در این رابطه ببینیم. تو جای دیگه یعنی نومنور این سرزمین جزیره انسانها با آشفتگی روبرو بود، چون ملکه میریل توسط پسرعموی خودش فارازون کنار زده شده. النی به دنبال وفاداران فرار کرده و ایسیلور و کمر در مستعمره پدرگیر در سرزمین میانه به سر میبرند. ولی مهمترین اتفاق این سریال ظهور آشکار ساورونه، یعنی دیگه نه هالبرانه نه آناتار. از این به بعد دیگه در نقش خودش یعنی ساورون توی مردور رو خواهیم دید و با یه ارتش از اورکا. این جایی بود که فصل دوم به پایان میرسه. پس داستان در فصل سوم قراره به کجا برسه؟ بریم ببینیم چه خبره توی سریال جذاب. یکی از هیجان انگیزترین بخش‌های فصل اول و دوم حضور سایه‌وار و پنهانی ساورون بود که با مرور و با فاش شدن هویت اون به عنوان هالبران توجه همه را به خودش جلب کرد. در تاریخچه تالکین ساورون قادر با استفاده از زیبایی و کاریزمای خودش دیگران را فریب بده و حتی باعث سقوط حکومت‌ها بشه. تو این فصل احتمالا شاهد بازگشت کامل ساورون به چهره‌ای خواهیم بود که مطابق با اسطوره‌های تالکین یعنی ظاهری وحشتناک و تجسمی از تاریکی و شرارت باشه. این تغییر از چهره فریبنده و دوست داشتنی به موجودی با نقاب تاریک و سرکوبگر میتونه اوج داستان ساورون و نبرد بین خیر و شر رو آشکار کنه. دوم اصل ساخت حلقه‌های قدرت و تاثیر اونا بر سیاست سرزمین میانه هست. تو دو فصل ابتدایی سریال حلقه‌های قدرت شاهد شکل‌گیری 3 حلقه الفی، 7 حلقه دورفی و بعد 9 حلقه برای انسان‌ها بودیم. تنها 1 حلقه باقی میمونه، حلقه یگانه‌ای که بر همه حلقه‌ها فرمانروایی میکنه. تو منابع اصلی ابتدا 7 حلقه و 9 حلقه ساخته میشن. سپس 3 حلقه توسط کلبریمبور در زمانی که ساورون غایبه ساخته میشن. اما یه بخش در داستان وجود داره که سریال ناچار در مورد اون با منابع اصلی همسو باشه، یعنی حلقه یگانه. این حلقه آخرین و بزرگترین حلقه است. در داستان اصلی ساخت حلقه یگانه نقطه‌ایه که همه چیز برای ساورون به بیراهه میره. الفا حلقه های خودشون رو پنهان میکنن و این آغاز جنگیه که در اون ساورون ارگیون رو نابود میکنه. کلبریمبور رو میکشه و حلقه های 7 و 9 گانه رو پس میگیره. البته در سریال ارباب حلقه ها شهر الفی ارگیون از قبل ویران شده و ساورون 7 حلقه رو به دورف‌ها داده و 9 حلقه رو هم پس گرفته. به احتمال فراوون دیگه این فصل حلقه یگانه ساخته میشه، چون دیگه وقتشه. شاید ساورون ابتدا 9 حلقه رو پخش کنه و بعدش به این نتیجه برسه که برای کنترل بیشتر حلقه یگانه رو بسازه. یکی دیگه از موضوعات احتمالی فصل سوم تأثیرات روانی و احساسی فریب ساورون بر دیگر شخصیت هاست. شخصیت گالادریل یکی از کسانی بود که تو فصل اول با ساورون ارتباط نزدیکی داشت و به طور ناخواسته بهش کمک کرد تا قدرت خودش رو بازیابی کنه که میتونه برای گالادریل حس گناه و پشیمونی ایجاد کنه، احساسی که ممکنه تو طول فصل سوم شاهد اون باشی. این موضوع هم به عمق شخصیت گالادریل اضافه میکنه و به طرفداران
فرصتی میده تا ببیند چگونه اون از تجربیات تلخ خودش دست میگیره و به رهبری محتاط و دانا تبدیل میشه که در فیلم ارباب حلقه ها شاهد اون بودیم. سوال بزرگی که همه داریم اینه که کلبورن کجاست؟ شوهر گالادریل یه بار تو فصل اول مورد اشاره قرار گرفت. گالادریل فقط یه بار گفت که کلبورن پس از شرکت تو نبردها هرگز باز نگشته و خبری هم از اون ندارن. همینو بس. هیچ بحث دیگه‌ای درباره شوهر گم شده اون تو این دو فصل وجود نداشت. اگرچه داستان به خوبی پیش میره باید قبول کنیم که نبودن کلبورن در سریال به نوعی نادیده گرفتن این شخصیت مهم محسوب میشه. اون بخشی مهم و کلیدی از داستان گالادریل و دخترشون قراره با الرون ازدواج کنه. کلبورن یه شاهزاده الفی و یکی از شخصیت‌های سیاسی و نظامی مهم دوران دوم در داستان تالکین هسته. اگر بخوایم درست حدس بزنیم ورود کلبورن بخشی از روند بازسازی شخصیت گالادریل خواهد بود. مورفید کلارک بازیگر گالادریل در مصاحبه‌ای اشاره کرد که رد کردن درخواست ساورون برای دومین بار در پایان فصل دوم نشان دهنده تعهد این شخصیت به عشق بود. اون اضافه میکنه که فکر میکنم این یک فصل جدید بزرگ است که او را به همان بانوی نوری که میشناسیم نزدیکتر میکند. کلبورن بخش بزرگی از روایت بانوی نور هستش. بنابراین باید انتظار داشته باشیم که در فصل سوم سر و کله شاهزاده الفی پیدا بشه. داستان سرزمین میانه بدون نومنور کامل نخواهد بود و این پادشاهی جزیره‌ای با تاریخچه طولانی یکی از جنبه‌های مهم سریال حلقه قدرته. طرفدارای آثار تالکین به خوبی میدونن که سقوط نومنور یکی از وقایع مهم و تراژیک تو تاریخ سرزمین میانه هستش. این سرزمین که به عنوان هدیه‌ای از سوی والارها به انسانها پس از شکست مورگوت داده شده بود، به آرامی به خاطر غرور و اشتیاق فراوان به جاودانگی و قدرت به سوی نابودی کشیده شد. تو داستان‌های تالکین با دخالت‌های مداوم ساورون و تأثیراتش بر حاکمان نومنور از یک حکومت شکوهمند به کشوری غرق در فساد و جاه طلب تبدیل میشه. تو مرکز این تراژدی شخصیت فارازون قرار داره. اون بعد از به دست گرفتن قدرت نومنور رو به سوی جنگ و دشمنی با والار میبره و در نهایت با همراهی ساورون تصمیم به حمله به والینور میگیره. اقدامی که به نابودی و غرق شدن نومنور و امواج دریا منجر میشه. نمایش دقیق و پرجزئیات سقوط این پادشاهی میتونه یکی از نقاط اوج سریال تو فصل سوم باشه و به تصویر کشیدن این واقعه عظیم فرصتی برای تأثیرات حرص و جاه طلبی انسان‌ها بر سرنوشت خودشون خواهد بود. یه جورایی توی این دو فصل نومنور و داستانش کسل کننده بوده، چون اتفاقاتش بیشتر بر سیاست متمرکز بوده، اما به احتمال زیاد تو فصل سوم وضع تغییر خواهد کرد. با این حال تا اینجا همه چیز تا حدی گیج کننده بوده. نقش میریل نسبت به متن اصلی بزرگتر شده و تا پایان فصل دوم هنوز مشخص نبود چه کسی برنده کشمکش قدرت خواهد بود. تو فصل دوم به این سوال پاسخ داده شد. حالا فارازون قدرت رو به دست داره و میریل، الندیل و دوستاشون که از الفا حمایت میکنن رسما در جایگاه ضعیفتری قرار میگیرن. این همون چیزیه که منتظرش بودی. به طور مشخص فارازون قدرت خودشو و ارتشاشو گسترش میده و شروع به استعمار سرزمین میانه به شکلی گسترده تر میکنه. ممکنه تا پایان فصل سوم اونو ببینیم که در شکوه و جلال کامل
به همراه ارتشی با شکوه بر سواحل سرزمین میانه فرود میاد. ارتشی که اونقدر بزرگه که خادمان سارون رهاش میکنن و حتی خود ارباب تاریکی به خواست خودش تسلیم این مخالفان قدرتمند جزیره نشین میشه. اینا البته همش مقدمه سقوطشونه، چون سارون برنامه عجیبی براشون داره که احتمالا آماده میشه برای فصل 4. خوشم میاد همشون رو به بازی میگیره. جادوگر آبی یکی از رازهای شگفت‌انگیز دنیای تالکین هستن. تو سیلماریلیون و بقیه آثار تالکین 2 جادوگر آبی به اسم آلاتار و پالاندو تو شرق سرزمین میانه فرستاده شدن تا نفوذ سارون رو تضعیف کنن، اما سرنوشت اونا اصلا مشخص نمیشه و طرفداران همیشه در حال حدس و گمان درباره ماجراجویی‌ها و نتایج مأموریت اونا بودن. تو فصل 2 سریال حلقه قدرت مخاطبان شاهد سفر بیگانه یا همون گاندالف به شرق در جستجوی هویت واقعی خودش بودن. این سفر میتونه به عنوان مقدمه‌ای برای معرفی جادوگران آبی و ماجراهای جدیدی در شرق سرزمین میانه باشه، جایی که تاکنون کمتر مورد توجه قرار گرفته. معرفی این جادوگران نه تنها داستان رو گسترش میده، بلکه باعث ایجاد تنوع در مناطق و فرهنگ‌های جدید سرزمین میانه خواهد شد. احتمالاً قرار شاهد باشیم که گاندالف بیشتر با جادوگر تاریکی آشنا بشه. فعلا نمیدونیم که آیا تو فصل 3 اونا مستقیما با هم روبرو خواهند شد یا نه، اما انتظار داریم گاندالف اطلاعات بیشتری درباره روحان و ایجاد وحشت توسط جادوگر تاریکی که احتمالاً یکی از جادوگران آبی باشه کسب کنه. تالکین تو نامه‌ای که در سال 1958 نوشت درباره فعالیت‌های جادوگران آبی در شرق سرزمین میانه گفته نمیدانم چه موفقیتی به دست آوردن، اما میترسم که شکست خورده باشن، همانطور که سارومان شکست خورد، البته به شیوهی متفاوت. حدس میزنم که آنها بنیانگذاران یا آغاز کنندگان فرقه های مخفی و سنت های جادویی بودند که بعد از سقوط سارون نیز دوام آوردند. اگر جادوگر تاریکی یکی از جادوگران آبی باشه، به احتمال زیاد موجودی بسیار قدرتمند و فاسده که نیاز به مقابله با اون وجود خواهد داشت. ممکنه نقش اصلی گاندالف تو این سریال همین باشه که نفوذ جادوگر آبی رو در شرق سرزمین میانه تضعیف کنه، حداقل به عنوان یه مأموریت اولیه و تا قبل از اینکه به مناطق غربی برگرده و نهایتاً داستان ارباب حلقه که میشناسیم و دوستش داریم با سارون مبارزه کنه. البته این سوالم پیش میاد که اگر این فرد یکی از اوناست، پس شریک دیگه‌اش کجاست؟ آیا بینشون اختلافی پیش اومده؟ آیا در نقطه از داستان ظاهر خواهد شد؟ انتظار دارید در فصل 3 توضیح درباره این موضوع هم داده بشه. یکی از مهمترین و در عین حال ترسناکترین داستان‌های جهان تالکین خلق نازگل‌ها یا همون شوالیه‌های سیاه هستش. این شخصیت‌ها که روزی پادشاهان و جنگجویانی پرقدرت و شجاع بودند، بعد از دریافت 9 حلقه از سوی سارون به موجوداتی بی‌روح و تحت فرمان اون تبدیل شدند. فصل 3 سریال ارباب حلقه ها میتونه داستان چگونگی ایجاد نازگل‌ها و سقوطشون از مقام پادشاهان بزرگ به موجوداتی وحشتناک رو بازگو کنه. سارون با هدیه دادن 9 حلقه به انسان‌ها وعده قدرت و جاودانگی به اونا میده، اما در نهایت اونا رو به خدمتکاران وفادار خود و موجوداتی تسخیر شده تبدیل میکنه. ارباب حلقه ها یه شرور برجسته و اصلی داره. داستان به طور واضح به سارون میپردازه.
با این حال نشون دادن شرارتش معمولاً از طریق ترسناکترین خدمتگزاراش یعنی نازگل‌ها نمایان میشه. تو زمان داستان ارباب حلقه ها این سواران سیاه که حامل حلقه هستن به شکل اشباحی ترسناک در اومدن. اما داستان سریال حلقه‌های قدرت هزاران سال قبل‌تر اتفاق افتاده، زمانی که این 9 شرور هنوز شکل نگرفته بودن. از حالا باید انتظار داشته باشیم تو فصل 3 شاهد شکل‌گیری گروه نازگل‌ها باشیم. طبق روندی که تا حالا رفته، یعنی توی فصل اول 3 حلقه و فصل دوم 7 حلقه که به ترتیب به الفا و دورف‌ها داده شد، این فصل هم باید 9 حلقه ساخته شده به انسان‌ها داده بشه. پس من خیلی امیدوارم که این فصل به نازگل‌ها بپردازه. دلیل دیگه هم که انتظار داریم نازگل‌ها تو فصل 3 معرفی بشن اینه که تقریبا مطمئنیم بعضی از شخصیت‌ها تو سریال از قبل برای تبدیل شدن به نازگل آماده شدن. برای مثال شخصیت کمن یک گزینه اصلی میتونه باشه. آسترید همون دختری که ایسیلدور به اون علاقه‌مند شد و نامزد یکی از ساکنین سرزمین‌های جنوبی به نام هاگن هم احتمالاً تو معرض فساد باشه. افراد دیگه‌ای هم هستن مثل اراذل و اوباش نافرمان جادوگر تاریکی تو روحان. تئوری‌های مختلفی هم درباره شخصیت تئو مطرح شده، اما ممکنه اون به یه سوار سیاه تبدیل نشه و شاید سرنوشتی غم‌انگیزتر داشته باشه. البته در مورد این یه ویدیو ساختم که اگر دوست داشتید ببینیدش و حتما نظراتتون رو برام بنویسید. نازگل‌ها که بیشترشون بینام هستن اینگونه توصیف شدن: کسانی که از 9 حلقه استفاده کردن در زمان خودشان تبدیل به پادشاهان، جادوگران و جنگجویان بزرگی شدند. و اما در مورد اینکه فصل 3 سریال حلقه‌های قدرت چه زمانی پخش میشه، تا کنون تاریخ دقیقی برای انتشار فصل 3 سریال حلقه‌های قدرت اعلام نشده، اما گزارش‌ها حاکی از اونه که فیلمبرداری شروع شده و البته یه سری عکس‌ها و ویدیوهای هیجان انگیز هم ازش بیرون اومده. البته با توجه به زمان مورد نیاز برای تولید 2 فصل قبلی پیش بینی میشه که فصل 3 تو سال 2026 برای پخش آماده بشه. چطور بود؟ به نظرتون توی فصل 3 قراره چه اتفاقاتی بیفته؟ من که دل تو دلم نیست که ببینم قراره چی بشه. شما هم اگر پیش بینی داشتید حتما برام کامنت کنید. اگر هم در مورد سریال خبر جدیدی اومد حتما براتون ویدیو میسازم. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.